رفیقان عزیز و مهمانان محترم، رخصت دهید به حکومتی پر اقتدار و صلح دوستی سویتی، به خلق قهرمان و ایجادکار سویتی، بنابر مهربانی های پی در پی به من نشان داده اشان تشکری صمیمانه به اندازه و منتداری به پایان خود را عرض نمایم. رفیقان قدردان، چنان که پدر ادبیات سویتی استاد الکسی مکسیمویچ گورکی در یوبیلی 40 سالگی فعالیت ادبی خود گفته بود، در دنیا هیچ دولت و خلق نیست که مانند دولت و خلق سویتی اهل علم و ادبیات را به این درجه حرمت، غمخواری و قدرشناسی کند. مثال این گفته های گورکی بزرگ در شخص من باز هم روشنتر نمایان است. من که از 75 ساله عمر تا حال به سر برده خود 40 سالش را در زمان فیودالی و عملی تاریک گذرانیده، تنها در دوران سویتی چشم گشاده روز روشن را دیده، تربیت یافته خدمت عاجزانه کردم، از طرف پارتیا، حکومت و خلق این همه حرمت ها، غمخواری ها و مهربانی های پی در پی به اندازه دیدم و دیده ایستادم. رفیقان مهربان، من این همه مهربانی و قدرشناسی های پارتیا، حکومت و خلق را از نام ادبیات سویتی تاجیک که یک قسم جدا نشونده ادبیات سویتی عالم شمول است قبول نموده، امیدوارم که در ادای شکران و منتداری عملی این غمخواری ها و احترام ها کلکتیف نویسندگان، شاعران و ادبیات شناسان سویتی تاجیکستان و من یاری دهند، یعنی ادبیات سویتی تاجیک را در قطار ادبیات سویتی برادران اتفاق سویتی به درجه که پارتیا، حکومت، خلق و دوره اساسیالیسم و کمونیسم گذشتن طلب میکند به آن بردارند. شخصا خودم به پیری و بیماری پی در پی خود نگاه نکرده وعده میدهم که تا زنده ام و به قدری که میتوانم در ادای این وظیفه مقدس خدمت میکنم و چنان که یکی از شاعران کلاسیک تاجیک کمال خوجندی گفته است: تا هست ز جانم رمق کار من هین است. رفیقان عزیز، رخصت دهید در آخر سخن خود به رهبریت پارتیا و حکومت سویتی تاجیکستان که در حق من بیواسطه به عمل آورنده مهربانی ها و غمخوری های پارتیای بزرگ کمونیستی اتفاق سویتی و حکومت پر اقتدار سویتی می باشند تشکر صمیمانه خود را عرض نمایم. این چنین به رفیقانی که در این مجلس بیواسطه اشتراک دارند، به مهمانان عزیز که از ریسپوبلیکاهای سویتی برادری قدم رنجه کرده به اینجا آمدند و مخصوصا به نمایندگان نویسندگان سویتی خلق بزرگ روس که به تربیت و تکامل من یاری نمایان رساندن، منتداری به پایان خود را اظهار میکنم. زنده باد پارتیای کمونیستی، زنده باد حکومت توانا و صلح دوستی اتفاق سویتی، زنده باد وطن گلگل شکفته ایستاده سویتی امان، زنده باد خلق ایجادکار و قهرمان سویتی.